جلو بابا. یه دونه باشه آقا مرسی.
Hadi gelin klasik oynadan.
یه جایی رو توضیح کنار خیابون Guarda, vou passar per chiacco di gamba. نمینه سنتون آوردم سوال سوال شکر آوردن دهن نرسیم کنیم
پلیس شلواره بچگونه پلیس شلواره بچگونه چه میدونه یه چی باشه همشون بخورن باید استفاده کنم آقا باربر به خدا ندارم. من که برام خیلی خریداری